شما چند مدل حلوا بلدید؟ آموزش این حلوای خوشمزه و جدید رو از دست ندید و با اکوکوک همراه بشید. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. 1 کیلو آرد نخودچی رو نیم ساعت روی حرارت کم تفت بدید. رنگش نباید تغییر کنه. نیم کیلو روغن جامد و 50 گرم کره اضافه کنید و 10 دقیقه دیگه تفت بدید. یه قاشق غذاخوری گلاب، یه قاشق غذاخوری پودر هل، وقتی کمی از حرارت افتاد 350 گرم پودر قند اضافه کنید و هم بزنید. کف یه قالب مربعی کاغذ روغنی بندازین و حلوا رو داخلش بریزید و روشو پودر پسته بزنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ توی کامنت ها برامون بنویسید که چه غذایی رو دوست دارید آموزش بدین. دو ساعت داخل یخچال بذارید تا کاملا منسجم بشه. میتونید با خطکش راحت برش بزنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دوستان، ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو بتونید یاد بگیرید. از عطر و طعمش نگم براتون که واقعا محشره. پیشنهاد میکنم حتما درستش کنید چون مطمئنم عاشقش میشید. منتظر آموزش‌های بعدی ما هم باشید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. نوشه جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.